بروتوس در 40 سالگی پادشاه یونان شد و تا 80 سالگی با قوای مهاجم عثمانی و شورشیان محلی در حال نبرد. مگه میشه یه نفر همزمان هم پادشاه ایران باشه هم پادشاه یونان؟ البته از این جونور هر چی بگی برمیاد. این لباس ها چیه؟ بهم میاد؟ آره ولی لباس یه سرهای خودت بیشتر بهت میاد. کی بهت داده؟ آه مال این پسرک بی دلیل است. بی خودی رو میگی. اون که چشم دیدن تو رو نداشتش و لباساشو داده به تو. من نمیگذارم کدورت ها در دل انسان ها بماند. به سرعت با هم رفیق شدیم. البته او از لباس های یونانی ما خوشش آمد، با هم عوض کردیم. آه پس رفاقت دو طرفه بوده. بله. برحال حواست باشه اونم خواستگار لغت خانم هستش. آه خدای من، خدای من، عقد دختر خاله و پسر خاله را در آسمان ها بستن. البته اون دخترمو پسرمو، ولی ظاهرا مثل که منصرف شدی از ازدواج با لغت خانم. هرگز، آنها هرگز در روی زمین به وصال یکدیگر نخواهند رسید. آن دنیا شاید. اون دنیا. بروم این لباس های بوگندو را بکنم. ببینم، حالا مطمئنی رفت تو عثمانی؟ بله آقا، بردیمش کاروانسرای عباس آقا، زدیم قاطی بار عثمانی ها، یکی از بچه هام رایش کردیم که تحویلش بده و جایزه رو بگیره. البته جایزه رو شریکیم دیگه هم؟ من شریک دزد و رفیق غافله نمیشم. مطمئن باشم که طرف رو زنده بردین اون طرف؟ یه گونی بزرگتر میگرفتین یه دفع خفه نشه. قربون قدم که میگفتین گنده مونده نبود. اتفاقا خیلی هم ریقو بود بیچاره. دماغشو میگرفتی جونش در میرفت. لباس یونانی که تنش بود. آره آره. اما لباس به تنش زر میزد، انقدر لاغر بود. انتی شما از این میترسیدید؟ این فضولی ها به تو نیومده. البته چه التماسی هم میکرد زبون بسته. هی میگفت منو بی خودی گرفتی، منو بی خودی داری میبری. میگم این روزا چقدر لباس یونان پوش اینجا هستش. اینا کیان؟ خیلی تو کاخ زیاد شدن. بله، این مردک همون بلوتوسه. بلوتوس؟ بلوتوس؟ بچه ماها کیو کردین تو گونی؟ به خودی؟ یکی نیست بگه آخه پسر یه مسخره احمق. تو مردنی را چه به لباس یونانی؟ عوض اینکه پسرم را شماتت کنی یک کاری بکن. یه قشون آدم فرستادم دنبالش کنم. مثلا میخواستی چیکار کنم؟ چه میدانم؟ پدر جان گفتید او را بکشن؟ راستش رو بگو اعتماد، چه بلایی به قرار از سر فرزندم بیاید؟ هیچی عزیز من، شما شلوغش نکن، هیچ اتفاقی نمیفته. اصلا هیچ کشتنی در کار نیست. میبرنشون طرف مرز تحویلش میدن. اصلا کار به اونجا ها نمی کشه. گفتم که قشون فرستادم. حالا آنور مرز گونی را باز کنند و ببینند به جای بلوتوس بی خودی در آن است چه می شود. راست می گوید، من فرنگ بودم. برای بی خودی دو سکه هم نمی دهند. داخل اینجا هم کسی دو سکه بابتش نمی دهد. پسر دردانم را دزدیدند. آن وقت شما صحبت پول و سکه می کنید؟ هر چی می کشم از دست این شیاد می کشم. همین الان می روم، چشمهایش را از کاسه در می آورم. زبانش خانم، زبانش با چشماش چه کار داره؟ اون زبان چرب و نرمش را باید از حلقومش بکشم بیرون. پسرم درگونی میرود زیر دست سربازان عثمانی. آن مردک هم ملوبت دل میدهند و قلبه میگیرند. من بنشینم تماشایشان کنم؟ نه مادر جان، ولی اگر میخواهید بلایی سر بلوتوس بیاورید باید اول از چشم شاه و خانوادهش بیفتد و بعد اگر به حرف من گوش بدهید دو سه روز دیگر زیر دست شکوفه است. مادر، غیر ممکن است پسر به خوبی آقایی. چی غیر ممکن است؟ ربایندگان دستگیر شده و اعتراف کردند که از چه کسی پول و دستور میگیرند. چه ماری در آستین پرورش دادید خاله جان. خدا مرگم بدهد اگر ثابت شود بلوتوس رئیس اداره مستعمرات همایون را ربوده. میکشنش مادر جان. ای الهی بمیرم دختر که هنوز رخت سفید نپوشیده سیاه بخت شدی. من پسرم را از شما میخواهم. داداشی، داداشی بگو که خواب میبینی مادر جان، بگو که کابوسی بیش نیست، یعنی الان بلوتوس ما کجا؟ ای خواب.
جانم چه صدایی؟ دامو؟ جانم؟ چرا این کله صدای همیشگی را نمیدهد؟ قربان روسیا هم شاید ضربه را درست وسط فرق سر نزده. بگه ببینم. امتحان کنید؟ آخ جانم این صدا خودش است. نه خیر فایده ندارد، این صدا همیشگی نیست. حکمان ایراد از کله بنده حقیر است. قبلا صدایو خالی میداد، الان انگار پرش کردی یه جورایی. قربان بنده اگه اجازه بدهید کله را از بدن میدهم شکوفه بزنن تا خاطر مبارک مکدر نگردد. به به دوستان عزیز، همین الان ذکر خیرتان بود. الان وقت شوخی نیست مردک، اینک وقت خونگریستن است. ای کاش زیر آوار آن زلزله کذایی مدفون شده بودم و چنین روزی را نمیدیدم. چطور نمک به هرمانی به خود اجازه میدهند که لطف و عنایت همایونی را با چنین جسارتی پاسخ گوید؟ بس دیگه، یکی بالاخره بگید چه خاکی بر سرمان شده. قربان جناب بی خودی الملک دیلمی را ربودند. رئیس اداره مستعمرات همایونی را. قربان دیشب بی خودی را ربودند. ربایندگان نیز دستگیر شده و اعتراف کردند که از بلوتوس دستور می گرفتند. درد من پدر نه از سوء قصد به جان پسرم، که از این است که چگونه یک نفر به خودش آقا جان دو نفر مستشار یادت رفت دو نفر چگونه دو نفر به خودش اجازه میدهد که زیر سایه همایونی به یکی از نوکران همایونی تعدی کند. باید چنان درسی به این خائنان بدهید که درسی شود برای تاریخ. بروید بروید بگیرید این پدر سوخته ها را، از لنگ آویزانشان کنید. قبله عالم شیر شدن. بروید. ببین اینجا زندانه، شما هم یه باتون خورد تو سرت یه ذره گیج شدی، مسئله ای هم نیستش، خودش خودتو جمع کن. الان قریب اینجا نشسته. آه ای توتیه در قفس، کدام بازرگانی این چنین تو را به دام انداخته است؟ اگر اینا رو داری به این میگه اتفاقی افتی، اصلا کاره این نیست، یعنی بی خودی زحمت نکش کنم. آره آره آقا خیلی مخلصی ما. خب بگو ببینم مستشار چه اتفاقی افتاده. خب دقیقا من از شما باید بپرسم شما چه گندی زدی که ما رو اوردن اینجا. ببینم فکر کنم زیاد دور بره لوبت خانم بلگیدی یه خورده حالا ازش شاکی شدم دادم ما رو اوردن اینجا. ها آه احتمالاً این مربوط به ماجرای بیشور است. بیشور کیه؟ پسر صدر اعظم. آم بی خودی رو میگی؟ بله. یعنی بی خودی چی کار کرد؟ آه آنها نقشه کشیدند ما را در گونی کنند و تحویل عثمانی ها دهند. کیا؟ کی؟ همین دیروز. آنها در نظمیه یک جلسه گذاشتند. ما هم لباس یونانی من را تن بی خودی کردیم. آدم رباها هم اشتباهی او را بردند به جای ما. البته اشتباهی. یعنی الان بی خودی کجاست؟ آه خدای من، آه خدای من، تا الان یا او را دار زده اند مستشار یا طعمه شیرها کرده اند. ای وا آقا دمتون گرم. گفته این کاری نیست؟ نه به تو ربطی ندارد. بنده که از توته خبر نداشتم و اصلا رقیب عشقی کسی نیستم. من واسه چی اوردن اینجا؟ آه خدای من، تو راست میگویی مستشار، تو قربانی رفاقت و دوستی با ما شدی. حالا عیبی نداره دیگه. آه من با آنها خواهم گفت که تو در این واقعه هیچ گناهی نداری. باش حالا من رفتم. آه مستشار دوست دارم. بلد تو داری چه غلطی میکنی؟ دارم تشکیل پرونده میدهم قربان. تشکیل پرونده کاغذبازی چیه؟ تو عوضی که قفونی حاضر کنید چوب و فلک حاضر کنید کاغذبازی میکنی تو؟ قربان هر کاری روال اداری خودش را دارد. باید پرونده ای تشکیل بشود که برود دادگاه یا نه. در ضمن شما به امور قشون بپردازید، ما خودمان امور نظمیه را انجام میدهیم قربان. آقا جان صداش کن اینجا، دوتا چک بزن تو گوشان اعتراف میکنم بعدم بده دست شکوفه پدرش. نه پدر پدر سوتش آوردن. متهم ردیف یک کجاست؟ قربان همینجا پشت داره، اجازه بدید بیارمش تو. نه لازم نیست، فقط دور نگرش دارید که اعترافات این همکارش را نشنود. بله قربان. مواظب آن زبان چرب و نرمش هم باشید. بله قربان. بروید گم شوید. بدر سوخته بلد جان، متهم ردیف یک همیه او بدبخت ننه مرده که قد بلد نبود، یادش داده نگاه او آلت دست ایه. قربان اجازه بدهید بازپرسی روال قانونی خودش را طی بکند، شاید فرضیه شما هم درست باشد. اول بگید که ما رو به خاطر چی دستگیر کردی اومدی اینجا؟ بگو ببینم. روز سه‌شنبه دم غروب کجا بودی؟
من دم غروب تو کاخ بودم. چه غلطی میکردی؟ با لپتاپم داشتم کار میکردم. بگو ببینم آیا کسی هست شاهدی داری که گفته های تو را تایید کند یا نه؟ نه شاهد. من خودم 10 تا شاهد دارم. 10 تا. 10 تا شاهد دارم که دیدن تو هم زدی تو سر بی خودی، بعدم کردیش تو گونی، بعدم انداختیش تو گاری، فرستادی رفته. کی من؟ ها با چشای خودشان دیدن. خب اگه این شاهدای شما دیدن که من دارم بی خودیو میزنم بعد میندازم تو گونی، چرا نمیادن بی خودیو نجات بدن؟ ها برای که اونا شاهدای رسمی هن. نگاه اصلا کارشون شهادت دادنه، یعنی نظمیه چی که نیستن بیان درگیر برن، که نگاه میکنن بعد میان تو دادگاه شهادت میدن. آه خدای من، مردم از درد تن. این زندان شما هم بسیار نمور است. قربان خودم براتون لحاف پرقو میارم ضد نم و ضد رطوبت. قربان خدای من. منم هر شب میام در سلول مشتمالتون میدم قربان. اصلا نگران نباشید قربان. از آتن بگید، از یونان. بله در یونان سربازانی چون شما بسیار مورد توجه هستند. اگر شما در یونان بودید یک لحظه هم روی زمین نمی ماندید، روی هوا می بردنتان. اگر شما در یونان بودید شما دو نفر را همین گونه می گذاشتند پشت شیشه مغازه همجور قلمبه. جون هر کی دوست دارید ما رو با خودتون ببرید یونان. من خودم که در بندم به جرم ناکرده، اگر زنده ماندم حتما. قربان ما نمیذاریم اتفاقی براتون بیفته قربان. خودم میام محکمه براتون شهادت میدم قربان. بله آقا. آخه شهادت من و تو رو که کسی قبول نداره قربان. ما نجاتتون میدیم، حتی به خاطر اونام که یعنی به خاطر خودتونم نجاتتون میدیم قربان. میام اصلا فراریتون میدیم قربان. آه میتوانم روی حرف شما مردان حساب کنم. حتما قربان. حتما قربان. ما نمیذاریم کسی شما رو اذیت کنه. پس فعلا این را به بانو لعبت الملوک برسانید. حتما. کسی هم از این ماجرا خبردار نشه. خیالتون تخت. واسه چی کشیده میزنی شما تو گوش من؟ ببر پدر سوخته. اینجا من سوال میکنم توی پدر سوخته جواب میدهی فقط. خب بگو ببینم انگیزه تو از قتل بی خودی چه بوده؟ بگو. بنده هیچ انگیزه ای نداشتم و ندارم. بنده واسه چی باید بی خودی رو کشته باشم؟ برای که بخواستی خواهرشو بگیری و بی خودی مرحوم مخالف تو بود و صد رای تو بود که تو به افکار پلید خودت برسی. بگو ببینم تو اتهام قتل بی خودی الملک دیلمی را با همدستی آن بلوتوس پدر سوخته قبول داری یا نه؟ خیر من قبول ندارم. تو غلط میکنی قبول نداری. مگه از خودت قبول نداری؟ اتهام قتلی رو که انجام ندادم نمیتونم قبول کنم. ببخشید. قبول نمیکنی پدر سوخته. بیارید این پدر سوخته‌شو در بیاورید. این قاتل لوس دلور رو ببرید. پدر سوخته‌شو در بیاورید. آویزانش کنید سر دراجا. بیایم پدر سوخته‌شو در بیاورید. خب حالتان خوبه؟ خوب هستین؟ متعلقین به چه همه خوب هستن؟ بله متشکرم. برویم سر اصل مطلب. بگم ببخشید زندان ما یکم هم تنگم جاتا ناراحت بود. ببخشید دیگه. آه به هر حال زندانه دیگه. کارمون رو شروع کنیم. میگم که ما اصلا مدنم شما بیگناهی نه. هیچ کاری که داره میکنیم برای اینکه پرونده رو نمیخوایم تشکیل بدیم بفرستیم محکمه. شما نگران نباشین اصلا همینجوریه. جناب بلوتوس شما سه شنبه دم غروب کجا بودید؟ در محوطه کاخ قدم میزدم. شما میدانید که در همان ساعتی که شما قدم میزدید جناب مرحوم بی خودی الملک روبوده شدند؟ خدای من شوخی میکنید. بی خودی الملک؟ یعنی شما نمیدانید برای چه دستگیر شده اید؟ آه من فکر کردم برای حمایت از شماها من را زندانی کردند. حمایت؟ بله. از ما؟ بله. یک شب که خدمت اعلی حضرت بودم ایشان از وضعیت نظمیه ناراضی بودند. به من پیشنهاد ریاست نظمیه را دادند. اما من گفتم کار نظامی با روحیه شاعرانه من سازگار نیست. ایشان میخواستند شما دوتا سیبیل قشنگ را کله کنند. من مخالفت کردم و ایشان ناراحت شده و با لگد مرا از اتاق بیرون انداختند. به شما قول میدهم که اگر اعتراف کنید و با ما همکاری کنید در مجازات شما تخفیف قائل شوند. آه حرفی نیست، اما من باید به چه چیز اعتراف کنم؟ به روبودن و قتل جناب مرحوم بی خودی. به چهره من نگاه کنید. آه خدای من، این حرف ها به چهره من می آید. هرچی از دهی زیر سر اون مستشار، ایشون بازیچه دست مستشار رفته. ما مدانا این چه نظمیه ایست که وزیر امور خارجه ی دربار را می دزدند؟ جواب مرا بدهید جناب بلد المرک. روز روشن پسر اتابک اعظم را می دزدند.
پس نظمیه چی ها در این کاخ چه غلطی میکنند؟ خب کاخ بزرگ است و سربازان ما کم. آه خدای من، پس این همه پولی را که بابت قشون میگیرید صرف چه میکنید؟ ما همه پولا را خرج سربازا میکنم. هر چه سرباز خواسته بهش دادم. چه جوابی دارید جناب بلد الملک؟ میگویند همه پول ها را صرف قشون کردند. به جان شما، ما نیرو کم داریم. به جان آخه چرا مزخرف میگی؟ چه چاخان میکنی؟ برسو دهانم را باز نکن، نگذار بگویم که پولا کجاست و چه کارشان کردی؟ مو؟ تو هم نبوده ما گفتی سرباز کم در زندگی بهتر؟ نمو گفتی هم جیرشانه بگیریم بکنیم توی جیب خودمان؟ من گفتم بازو خجالت بکش، تو نگفتی جیرشان را دستکاری کن ببریم داخل بازار بفروشیم؟ ای بشکره این دستم که نمک نداره، همه حیف اونم سکه که ما تو حلقوم تو کردم. باره بابا تو خجالت میکشی؟ کی تو رو از قهوه خانه بیرون آورد؟ داخل قهوه خانه کار میکردی؟ کپت رو میگذاشتی؟ من تو رو آوردم داخل دربار، پدر سوخته. قهوه بمیری یاره، هم اقلا ما یه قهوه خانه بود توش کپمو بذارم بخسبم. هم تو چی که همه جا میرفتی هم زورگیری میکردی، معرکه میگرفتم همونجا مخسبیدی. حافظ برای امروز بس هست، جلسه یه دیگر که بیایم دوست دارم حرف راست بشنوم، وگرنه راپورتتان را به قبله عالم خواهم داد تا پدرتان را درآورد. بلند شو خودت را جمع و جور کن. ما هم جوانی های من عاشق شدیم، یک همچین ننه من غریبم بازی هایی در نیاوردیم. آری مادر جان، شما به عشقتان رسیدید. بلوتوس مرا به بهانه واهی دارن میبرن زیر تیغ. اگر بلایی سر بلوتوس بیاید ما خودمان را میکشیم. مردها ارزش این کارها را ندارن. خودم را میکشم یعنی چه؟ باشد خودمان را نمیکشیم، ولی تا آخر عمر هم ازدواج نمیکنیم. مشتلق بدهید بانو، مشتلق بدهید. هان چه شده همدم؟ بلوتوس آزاد شد. اعتراف کردن. بلوتوس و مستشار به روبودن بی خودی اعتراف کردن. آخر این خبر مشتلق دارد همدم؟ ببخشید اشتباه شد، من قرار بود این خبر را منزل خاله جان ببرم. تو از کجا میدانی پیش کی اعتراف کردند؟ همین یک ساعت پیش بردنشان لزمیه. جناب برزوخان و بلد المرد به دربار گفتن احکار به جنایتشان اعتراف کردن. مدارکشان هم موجود است. دروغ است، دروغ است. قبله عالم چه دستور فرمودند؟ هنوز چیزی نفرمودند، ولی فکر کنم گردنش را بزنن دیگه. وای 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 بلوتوس. نه نه نه، این کار اصلا صحیح نیست. من باید با قبله عالم صحبت کنم، این کار اصلا درست نیست. لوبت جان اصلا به خودت فشار نیاور. لوبت جان بیدار شو، بلوتوس برایت پیغام فرستاده است. کی؟ چه گفته؟ من که نخواندم، ولی ظاهرا درخواست کردن به دیدارشان بروید. آری میخواهد به ملاقاتش بروید. چه جسارت ها. فردا در حضور اعلی حضرت محکمه‌ای برگزار میشه که شما هم باید بیاید. جسارت قربان، ولی قیافه ما به آدمای فریب خورده میخوره. نه خیر، به احمقا میخوره. تو دسته گل منو بردی اون بر مرز تو عثمانی، اون مردک یونانی هم داره اینجا راست راست واسه خودش میگرده، اون وقت دقاتو نمیتن باقیه. یه زندانی بندازمتون تا آخر عمرتون آب خنک بخوری. انتج جان انقدر عصبانی نشده که؟ آخه تقصیر پسرت بود که لباس یونانی پوشیده بود. مگه نه کدوم ابلهی با پای خودش میره دادگاه میگه من آدم دزدیدم؟ ما فقط کافیه اون چرا که من میگم بیان اونجا بگین. چش چی باید بگیم؟ میگید ما فریب خوردیم و به دلیل احتیاج مالی پیشنهاد ربودن بی خودی را پذیرفتیم. بعدش هم از شما میپرسم که کی شما را اجیر کرد؟ اون وقت چی میگین؟ جناب اعتماد الملک. ده نه احمق، بلوتوس. جناب بلوتوس ملاقات چی دارید؟ این وقت شب؟ آره دیگه، بلند شو برو یه جوری به والازت خبر بده که بیا ما را از اینجا نجات بدم. بلند شو شما دوتا، بلند شو ببینم. یالا ما آزادیم. کجای دنیا دیدین نصف شب زندانی آزاد کنن؟ جناب بلوتوس ملاقاتی دارن. یالا والازت معطلن. خب آخه بیرون سرده، ما سرما میخوریم، داره بارون میاد. یالا برید بیرون. یالا بلند شو، بلند از پایدم جون نمیخورید. آه خدای من. آه خوبی؟
آه خدای من، مگر میشود شما را دید و بد بود؟ قدم رنجه فرمودید ما. جایتان خوب است، کم و کسری نداریم؟ زندان است دیگر، عادت کرده ایم. الهی من بمیرم، با من کاری داشتی؟ میخواستم یک بار دیگر قبل از مرگ شما را ببینم. تو رو خدا راجع به مرگ هستم. از این میترسم که نکند شما این خزعبلات را باور کرده باشید. هرگز، هرگز من باور نکردم. میدونم شما بیگناهید، فقط نمیدونم چگونه باید کمکتان کنم. آه به پدر جان بگویید، به خاطر حرف چهار تا آدم حسود دختر خود را سیاه بخت نکنید، وگرنه من تاوان این عشق را با خون خواهم داد. فردا محکمه شما برگزار میشود در حضور پدرم. پس چرا نشستید؟ خب بروید تا نخوابیدند قبله عالم. شب بخیر. آه خدای من، حواسم به رعد و برق نبود. چی گفتم؟ آن مردک یونانی یک جنایتی انجام داده. شما با مستشار بیچاره چه کار داشتید که گرفتارش کردید پدر جان؟ اون قضیه به من مربوط نمی شود، من فقط از بلوتوث شکایت کردم. ظاهراً خودشان در تحقیقاتشان به این نتیجه رسیدن که اون مردک مستشار هم در این دسیسه با بلوتوث جانی همکاری میکرده. چی گفت؟ خدا از هر دویشان نگذرد. قاتل ها، بیرحم ها. من دارم میگویم مستشار بیگناه هست. من یک بار هم ندیدم که با بیخودی مشکلی داشته باشد. روی ظاهر آدم ها قضاوت نکن دخترم. مار هم ساعت ها در گوشه ای چنبره میزند تا یه وکی نیشش را در تن تومهش فرو کند. پدر سوخت و الهی هر دوتا ایدان بمیرید. الهی جمع. جمع نبندید مادر جان، برای اینکه مستشار بیگناه هست و اگر هم با قاتل همکاری کرده فریب خورده. مردک سن پدر من را دارد، فریب خورده است. خیلی خوب، انقدر دعوا نکنید، فردا همه چیز در محکمه روشن خواهد شد. ولی یک حسی به من میگوید که مستشار بیگناه است. یک حسی هم به من میگوید هر دویشان بیگناهند. مردشور حسهایتان را ببرد، جان به جانتان کنند، قریب نوازید. مثل اینکه یادتان رفته. چی یادمان رفته؟ که این نقشه خودتان بود، بلوتوث را بدزدید و سر به نیست کنید و بعد که کار خراب شد انداختین گردن خودش. چی شده؟ هیچی. بله، این یکی را راست میگوید. دیدید گفتم مستشار بیگناه هست. حس من هرگز به من دروغ نمیگوید. البته یه ذره به حافظه ایتان رجوع کنید بد نیست. دروغ میگویید بعدم باورتان میشود. اتی، من پسرم رو از تو سالم میخوام. یه مو از سرش کم بشه روزگارتو سیاه میکنه. حال شوهر به اعتبار یک مش دیوانه و یک مش جانی دور خودمان جمع کردیم. آم خدای من، دارم خوشتیب شدی زندانی؟ چه کنی؟ بله. آن خوشمزه است؟ مزهش مهم نیست مستشار، مهم این است که این آلبالوها را لعبت بانو با دستان مبارک خودشان چیدند. همش رو نخورید، مزاجتون به هم میریزد. من که اینجا معلوم نیست تا کی زنده بمانم، چه فرقی میکند؟ ترشه؟ ته ترش است مستشار، اصلا ترشیست. آه چقدر اینها ترش است خدای من، مردم از ترشی، ضعف کردم. باشه میخواییم کمکتون کنیم. وقتی لعبت بانو با دستان مبارک خودشان این آلبالوها را چیدند و با عشق، قطعا ناراحت میشوند اگر بفهمند یا این آلبالوها را نخوردم یا به کس دیگری دادم. لعبت بانو از کجا میفهمد؟ او که اینجا نیست. آه خدای من، عاشق و معشوق با هم تلپاتی دارند. جانم؟ منظورم این است که اگر عاشق پلک بزند معشوق میفهمد. آه خدای من، اکنون دیگر برای مجازات آماده. مرا بکشید، مرا بکشید. سلام بر موکلین عزیزم. سلام علیکم. چطورید جناب بلوتوث؟ لاغر شده اید؟ آه خب زندان است، مهمان سرا که نیست. گفتین سلام بر کی؟ قرار است در محکمه از شما دفاع کنم. ببخشید شما چی کاره این که میخوایی اما دفاع کنیم؟ مگه خبر نداری؟
دامبول خان با حفظ سمت وکیل مسخری دربار است. وکیل مسخری دیگر چه صیغه است؟ مسخرگی میکند تا شاه خوشش بیاید و از گناه متهمان گذشت کند. خدای من در خدمت گذاری حاضرم. البته دوستان از شما حق و زحمه نمیگیرم. شب آخری سال کاریه، میخوام تفریح کنید را. نه من وکیل خیلی ها بودم، مرحوم نصرالدوله، مرحوم توپاس خان، مرحوم افخم السلطنه و مرحوم شموشک بانو. آه پس وکیل با سابقه ایست. با سابقه چی؟ این تا سه سال پیش تایی بازار دنگان شادمانی داشته، اسمایی هم که ردیف که همه محکوم به مرگ شدن. اه؟ برحال من آش کشک خاله هم، بخواید نخواید به پایتان نوشه شدم. آه گفتید آش، قرار بود لعبت بانو برای زندانیان یونانی آش رشته بفرستند. این کاسه را بگیر، سر راه به مطبخ بده، میخواهم بخوابم. بگویید آش رشته مرا زودتر بفرستند ای وکیل الوکلا. اصلا قربان تمامش کنید، میخواهیم برویم. شکوفه! در خدمت گذاری حاضرم قربان. حکم را اجرا کن. آچی چی حکم باشه که من اعتراض دارم آقه؟ سر زور اعتراض وارد نیست، باشه کم گشته. شکوفه اجرا کن. حالا چی بلو با؟ آچی قاره بی؟ آقا افند صبر کنید، دست نگه دارید، من میخوام اعترافی بکنم. به چه چیزی میخوایی اعتراف بکنید دختر؟ این مستشار هیچ گناهی ندارد و گناهکار اصلی منم. ایوا اعتراف نه قربان، اعتراف نه، اعتراض. نه اصلا اینطوری شرمنده پدر جان، من اعتراف میکنم که همه این نقشه ها زیر سر من بود و این دو نفر مخصوصا مستشار بیگناه هستند. قربان اجازه ندهید هر کس هر یاوه ای را در این محکمه بگوید. ساکت باشید ببینم چه میگوید این دخترکم. برای اولین بار من میخواهم همه واقعیت را بگویم، راستش را بگویم و حقیقت این بود که من و ما نقش بودیم. میگویی دختر؟ زبون به در بگیر اتی، بیا جلو ببینم چه میگویی. این تیکش را نره بیزه زرتو زرتو همیم سر غیر علنیست. این تیکش جناب بلوتوز، شما میتونین تشریف ببرین. آه نه، جالب شد برام. ای کلک، ای غیر علنیشون اینه پس، غیر علنیشون اینه پس. پدر سوخته ها، حالا برای ما نقشه میکشید به خودمان هیچی نمیگویید؟ فکر کردید با اینجا برگ چوغان داریم؟ قربان اجازه بفرمایید باید توضیح بدهم. مرد شوری ریزه همه تان را ببرد. بابان دستید قربان، چه کسانی را بگیرم؟ یکی اینا رو بردار بنداز زندان. قربان اگر اجازه بفرمایید خودم این خائنین را به زندان منتقل کنم. آقایان بفرمایید. پدر سوخته تو خودت مرز متفکر اینایی؟ بغل گوش ما خیانت میکنید؟ برید گفتید همه تون زندان. گفتید به به دوستان سابق از این ورا.
برای بررسی و بازدید از محبس تشریف آوردیم جناب مستشار سابق. بله، معرفی میکنم، صدر اعظم سابق، رئیس نظمیه سابق، وزیر جنگ سابق. پس با این حساب موندنی هستی. دست درد نکنه دیجان، واقعا دست درد نکنه. حیف این همه زحمت ما، حیف این خدمتی که ما به تو کردم، حالا کار به جایی رسیده که دیگه دختر چلو چیشی همه، چلو چیشی همه از پشت مستشار در میه. الان وقت مطرح کردن مسائل خانوادگی نیست. بسخن مسائل خانوادگی کدوم اتی جان؟ بابا دخترت تمام برنامه های ما رو به هم ریخت. یک عام دروغ میگفت، اینجا که باید دروغ میگفت برای ما عذاب وجدان پیدا کرده. بار دیگر اگر پای دختر منو به وسط بکشی، اون که دیدی از چشم خودت دیدی. آی دخترتو جمع کن بینیم بابا. درست حرف بزن عزیز من. یعنی چه؟ آقا انگار فراموش کرده اید که خود شما هم چوپانه در بر بودید. آجرا دخالت میکنی نه اون کنوز دختره. چه؟ سگش هم مثل این که با خودش آورد. تو مثل این که زبان خوش هنید نمیشه. اتب کنید. ننگ را چطور از تاریخ پاک کنیم؟ من که شیرم رو حلالت نمی کنم، دختره ایور پریده. حالا پدر این بچه چی هست؟ این ماجرا کلا یه چیز دیگه است. آه، یه چیز دیگه است. به کی بگویم؟ دخترم پدرش رو به اجنبی فروخته. ببرو، گفت دختر بچه دیگه. این چیه؟ این بچه مالکیه؟ این بچه این مزد مالکیه؟ این یه چیز دیگه است. من نمیدانم این دختره بی چشم رو به کی رفته؟ دیدی بابا یه راجبی یه چیزی داره حرف میزنه دیگه. بابا این بچه بی سامون نیم بزن. یک نفر این پدر بزرگ را بخواند. پدر جان پسرتون کنج زندان است. نوهتان آبروی خانواده را برده است. عروست دارد دق میکند. این نوه هم باید به تاریخ پاسخ دهد. کمی جدی بگیرید. چقدر ما فامیل داریم. خوبه دارده برمون شلوغ باشه. خوبه فامیل. ای بابا لااقل یک کلام بگو چرا این کار را کردی. یک کلام بگو چرا این کار را کردی دیگه. من به خاطر نجات جان مستشار این کار را کردم. حالا پدر این بچه چی هست؟ پدر جان مسئله درباره اعتماد الملک است. پسرتان پس اعتماد حامل است. این رو من یادم نبود، حواسم نمیاد. بیا تو. کی در نزد کسی؟ بیا تو. کیه؟ کسی در نزد؟ کیه؟ هیچ کس. کیه؟ هیچ کی. بابا یکی کیه؟ هیچ کی. تو چیه؟ منم. کیه؟ هیچ کس. بابا خب داره جمع میدارم. من کیه؟ بیا بیرون. کیه؟ کیه؟ بگو ببینم چه کسی تو رو اجیر کرده. پدر سوخته. یادت رفته؟ تو بهرام اومدی تو قهوه خونه گفتیم بریم کاخ، جناب اعتماد باید کار داره. مزخرف میگوی مردک، زبانتو در میارم. بگو ببینم چه کسی تو رو اجیر کرده. پدر سوخته. مثل اینکه خیلی یابو براتون داشته. این قصه تموم میشه. فردا روز که برید بازار زیر بازارچه، اون موقع میخواید حق و حساب بگیرید دیگه. درسته. مامور دولت را تهدید میکنی. پدر سوخته. برای ما خط و نشان میکشین ها؟ میدهم پدر سوختت رو در بیاورن. پدر سوخته. میدهم سبیلت رو ببندن به دم اسب. پدر سوخته. پدر سوخته. مردک قدم رو فرمودید. خیلی خوش آمدید. بنشینید. بله. چه خبر است؟ صدای داد و فریادتان تمام کاخ را برداشته آقایان؟ قربان، ما داشتیم از این چند نفر اراذل رو باشه پدر سوخته استنتاق میکردیم قربان. بله، در دادگاه زیارتشان کردم. پس شهادت دروغ رو هم به جرمشون اضافه کنی. برای چی بیخودی شهادت دادین که از من پول گرفتین که بیخودی بدوزین؟ خیلی نامردین. شلوغ نکن مستشار. تا وقتی جرمی ثابت نشده هیچ کدام از شما حق ندارید به متهم توهین کنید. الهی فدات شم. بذار دست بشین مرد جانی. قطعا به خاطر فقر چون این پیشنهاد بیشرمانه ای را قبول کردی. آره قربان، پدر نداری و بیچیزی بسوزه که پدرمونو در آورد. دیدی مستشار، ما باید با علت برخورد کنیم نه با معلول. دارم امیدوار میشم بهت، یعنی کم کم اونی داری میشی که باید بشی. واقعا حرف درستی زدم. بفرستید بروند دنبال بدبختیشان. بله قربان. منم از جربتون میگذرم. آره بابا، تو چی کاره ای وقتی بلوتوس خان هستش؟ ایشالله پا بده تلافی کنید. نقدن برای این که دیگر کار خلاف نکنید، این سکه ها را داشته باشید.
و از این پس برای خود من کار میکنید. ناچارتیم آقا. خب کیو باید تو گونه کنیم؟ بله فعلا بروید، بعدن خواهم گفت. بچه ها بریم. باید. دیدی مستشار که چگونه با علت برخورد میکنم، نه با معلول.